سلام، وقت بخیر. توی این ویدیو میخوایم ببینیم که چطور میتونیم از لایبرری های جاوا اسکریپتی توی بلیزور روی حالت SSR یا سرور ساید رندرینگ استفاده بکنیم. من اینجا یک نرم افزار بلیزوری دارم که روی دات 8 است و رندر مودش روی حالت SSR هستش. هیچ تنظیمی هم انجام نشده. برای مثال ما میخوایم توی این بلیزور از سویت آلرت استفاده بکنیم و هر موقع کاربر روی دکمه کلیک کرد یک پیام سویت آلرتی بهش نمایش داده باشه. دقت کنید روی حالت SSR هستیم. من اول سویت آلرت رو توی www روت هم قرار میدم. این از سویت آلرت من. توی صفحه پیجم برای مثال یک دکمه میخوام بذارم، یک باتن به اسم اوکی میخوام بذارم. هر موقع کاربر رو این کلیک کرد قراره پیام در واقع سویت آلرت بهش نمایش داده باشه. خب من اینجا کد رو میزنم. خب از این تست میزنیم مثلا قراره هر موقع کاربر کلیک کرد این متد اجرا بشه. باید چیکار بکنیم؟ خب طبیعتا اگر رو حالت بلیزور قبلی یعنی اینتراکتیو سرور باشیم اینجا میزنیم آن کلیک و بعدش آن کلیک رو اینجا صدا میکنیم، ولی چون رو حالت SSR هستیم این روش کار نمیکنه و تنها حالتی که ما میتونیم از کاربر ورودی بگیریم یا در واقع اینتراکتیو بگیریم از کاربر اینه که از فرم استفاده بکنیم. پس در نتیجه یه دونه ادیت فرم من میذارم اینجا و دکمه‌مو داخل ادیت فرم میذارم. منتها ادیت فرم توی بلیزور 8 یه سری شرایط داره. مثلا اولین شرطش اینه که فرم نیم باید داشته باشه، یعنی یک نامی برای این فرمتون بذارید. من هم اینا رو توی معرفی بلیزور دات 8 گفتم، ویدیوش توی دسکریپشن میذارم ببینید. اسمشو مثلا میذارم مای فرم. نکته بعد اینه که فرم حتما باید به یک مدلی بایند بشه. پس من یک کلاس اینجا درست میکنم به اسم کلاس my form مثلا مدل. داخلش هم یه پروپرتی میذارم به اسم مثلا name. یه اینستنس از این میگیرم و این مدلتون حتما باید به صورت پروپرتی باشه. اگر همینجوری یک نیو بسازید به خطا میخورید. پس یک پروپرتی میسازم به اسم my form model به اسم form مدل، یه دونه هم نیو ازش میکنم. تا اینجا مدل رو ساختم و اینجا میگم مدلم چی باشه؟ فرم مدل. تا اینجا اوکی. و برای اینکه مدلتون به این در واقع پروپرتی وصل بشه اینجا حتما یه پروپرتی به نام supply from form بذارید و فرم نیم رو همون فرم نیمی بذارید که توی این فرمتون گذاشتید. اینجا my فرمه، اینجا باید حتما my form بذارید. من پشتش میذارم اینجا ظاهرا مشکل نخوره. کلاستون هم باید پابلیک باشه. اوکی. الان فرم من آماده است. هر موقع کاربر روی این دکمه کلیک کنه این هنوز اجرا نمیشه. چرا؟ چون تایپش باید سابمیت باشه. سابمیت باشه و توی این فرم هم بگم آن سابمیت بره آن کلیک رو صدا بزنه. الان رو حالت SSR هر موقع کاربر روی دکمه کلیک کنه این متد من اجرا میشه. حالا میخوام هر موقع کلیک کرد سویت آلرت بیاد یک پیامی رو بهم نشون بده. اول بریم تست بکنیم ببینیم آیا من درست میگم. هر موقع کلیک کرد آیا این اجرا میشه یا نه. خطا میخورید. این خطا چیه؟ چون حداقل باید توی فرمتون یه دونه در واقع المان رو به در واقع فرمتون بایند بکنید. مثلا یه دونه اینجا اینپوت من میذارم، اینپوت تکست، دونه بایند من انجام میدم. بایند ولیوش رو میذارم فرم مدل دات. الان دیگه به مشکل فکر نمی کنم بخوریم. بله، ببین هر موقع کلیک میکنم این اجرا میشه. حالا چطور بیایم سویت آلرت رو اجرا بکنیم؟ شما توی حالت SSR میتونید توی صفحتون یا کامپوننتتون یا پیجتون
مستقیم از تگ اسکریپت استفاده بکنید. چرا؟ چون رو حالت SSR هستیم، حواستون باشه. پس اینجا من یک اسکریپت میذارم و اینجا میتونم اسکریپتم رو بزنم. منتها کی میخوام این اسکریپت اجرا بشه؟ زمانی که کاربر کلیک بکنه. پس یک فلگ بولیان میذارم، مثلا بول به اسم شو مسیج که مقدارش هم فالس دیفالت حالا ما میذاریم و بعدش اینجا میگم اگر شو مسیجم اینجا درست اینتلیسنس کار نمیکنه، اگر شو مسیجم ترو بود بیا این اسکریپت رو بیار یه صفحه کاربر. درست هر موقع آن کلیک کرد میگم شو مسیج رو ترو کن. هر موقع کلیک کرد شو مسیج ترو میشه، این ایف اجرا میشه و این اسکریپت بار دومی که کلیک کرد سری دوم که میخواد لود بشه برای کاربر این اسکریپت اجرا میشه. حالا این اسکریپت باید یک کد سویت آلرتی اجرا بکنه دیگه، درسته؟ منتها ما هنوز این فایل سویت آلرت رو اینجا لود نکردیم، پس قبل اینجا لودش میکنیم. پس میشه اسکریپت و اینجا src شو میذاریم سویت آلرت. تا اینجا ما سویت آلرت رو لود کردیم و بعد اینجا باید سویت آلرت رو نشون بدیم. شما توی سایت سویت آلرت برید، میگم مثالش رو من اینجا برمیدارم و میذارم اینجا و مسیجم رو نشون میدم. حالا هر موقع مسیج ترو بشه میاد این سویت آلرت رو به کاربر نشون میده. بریم ببینیم آیا کار میکنه یا نه. اینو میزنم، میام اینجا، بعد برمیگردم سویت آلرت اجرا نمیشه، اوکی میکنم، سویت آلرت اجرا میشه. تا اینجا پس عملیات انجام میشه. منتها این حالت خیلی جالب نیست و برای یک برنامه‌نویس حرفه‌ای این کار خیلی در واقع جذاب نیست. پس میایم چیکار میکنیم؟ ما قابلیتی داریم توی بلیزر به نام کامپوننت، میایم از اون استفاده میکنیم. من توی کامپوننت ها یه دونه کامپوننت جدید میسازم به اسم سویت آلرت کامپوننت. سویت آلرت کامپوننت و این کارا رو اونور انجام میدم. دو تا پارامتر براش میذارم، یه دونه تایتل و یه دونه مسیج. پس میشه پراپرتی استرینگ به اسم تایتل تایتل property string message. اتریبیوت پارامتر فراموش نشه، پارامتر و بعدش این کدای اسکریپتی که خیلی کار ما رو زشت کرده رو میاریم توی این کامپوننت و اینجا میذاریم و اینجا جای گود جاب تایتلمون رو میذاریم، یعنی میشه اینجا میشه @sign title. جای تکست هم مسیجمون رو میذاریم مسیج. خب الان خیلی راحت اینجا به راحتی میتونیم از این کامپوننت استفاده بکنیم. یعنی هر موقع شو مسیج ترو شد میاد چیکار میکنه؟ میگه کامپوننت سویت آلرت رو نشون بده با پارامترهایی که خودمون میخوایم. تایتل داره مثلا this is my title و مسیج داره this is message. هر موقع اوکی کرد کامپوننت میاد بالا. کامپوننت هم طبیعتا اسکریپت رو لود میکنه و اجرا میکنه. یک بار دیگه تستش میکنیم. نیومد، اینو میزنم و پیام اجرا شد و همون تایتل و مسیجی که دادم اجرا شد. دوباره میام روی صفحه، برمیگردم، اوکی میکنم، پیام اجرا شد. خسته نباشید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.